در برابر دفتر حفاظت از منافع ضد ملی کشورمان تجمع کرده ایم. چرا ضد ملی؟ چون جمهوری اسلامی ایران در طول 30 سال حاکمیت سیاه خود با پراکتیزه کردن تبعیض، تبعیضی قانونی و فراگیر در جامعه ایران، گرایش های متعددی را در راستای استحکام ملی و در تضاد با این خاص عمومی به وجود آورده است. اگر بنگریم امروز گروهی مثل جندلا در بلوچستان با شعار بیرون رفتن فارس از سرزمین بلوچستان توانسته است هزاران جوان بلوچ را به دور خود جمع کند. ما میبینیم امروز این نتیجه سیاست فاشیستی جمهوری اسلامی ایران است که جوانان آذربایجان کتابهای فارسی را در خیابان آتش میزنند. ما خواستار سرنگونی جمهوری اسلامی ایران هستیم، ولی بعد از جمهوری اسلامی ایران، ایران آینده باید چگونه ایرانی باشد؟ باید ایرانی باشد بر مبنای رعایت حقوق بشر. باید کرد، آذری، بلوچ، ترکمن در اون سرزمین احساس بیگانگی نکند. ما با هم و در کنار هم و با تقسیم عادلانه قدرت و ثروت خواهیم توانست که جمهوری اسلامی ایران را به زیر بکشیم. سردمداران جمهوری اسلامی ایران با این خواب و خیال که زومین ها روی تحولات منطقه و بدیش کشورهای عربی و مصر فوکوس کرده است، ولی تجمع ما امروز نشانگر این واقعیت است. در حالی که ما تغییرات منطقه را زیر ذره بین گذاشته ایم، ولی خواستار تغییر اساسی و بنیادی به نفع آزادی، دموکراسی و عدالت اجتماعی در ایران زمینیم. ایران آینده برای تمامی ایرانیان. ما در کنار هم و در اتحاد ملی خواهیم توانست که دیکتاتورها را کنار بزنیم. تجربه تاریخی به ما آموخته است مگر مردم نتوانستن هیتلر و موسولینی، پینوشه و سوهارتو و صدام حسین را به زیر بکشن؟